سلام و درود خدمت عزیزان. امروز 30 آگوست آخرین روز تقریبا آگوست هست. من هومان پناهی، تحلیلگر بازار بورس، فارکس و بورس ایران و ایندکس های آمریکا در خدمتتون هستم با تحلیل این هفته مارکت. ممنون که ما رو فالو میکنید، سابسکرایب میکنید و به عزیزانتون ادوایز میدید. اگه دوست داشته باشید توی گروه های تحلیلی ما شرکت بکنید، از اطلاعات زیر چنل میتونید وارد کانال تلگرامی ما بشید و تو گروه تلگرامی ما به بحث و تحلیل بپردازید. هفته پیش رو خواهیم داشت و در واقع تحلیل مارکت طبق معمول از DXY شروع میکنم. DXY همونطور که میدونید توی یک راید نزولی هست و این راید نزولی تقریبا این تحلیل اون بلند مدت اون فعلا پیش رفته، کف مارکت رو گرفته، اما چیزی برای صعود در DXY مشاهده که نمی شود. هیچ. در تایم دیلی به نظر میرسه که طبیعتاً اضافه اون ادامه اون رو ما حداقل برای کامل کردن این تیکه خواهیم داشت و فعلا رفتار صعودی رو ما نداریم. تا کجا پیش خواهد رفت؟ به نظر میرسه که فعلا اینجاها میتونه تارگت بشه، ولش 94. آیا این آخرین تارگت ما هست تو DXY؟ خیر، تارگت حقیقی ما در DXY، اگر DXY بخواهد اتفاق بیفتد، اون ریزشی که ما دوست داریم اتفاق بیفته و تقریبا منتظرش هستیم، عددهای بسیار پایینه، یعنی یه چیزی حدود زیر 70. یعنی الان وضعیت DXY بسیار بسیار پوزیشن خوبی، اما برای رسیدن به اینجا خب باید این کف ها رو بریک بکنه و این یه کمی راه مساعدی نیست. پس کاهش اینترست ریت ها امکان داره تقریبا تا این مناطق اینو هدایت بکنه، میتونه یه پول بک بزنه، یعنی یک مقداری یک مدتی DXY این شوک تقریبا کاهش اینترست ریت ها رو کنترل بکنه، به خاطر اینکه دوباره تورم و مشکلات اشتغال رو در واقع نداشته باشه و بعد از اون به راید ریزشیش ادامه بده. این یک دید بلند مدت و تحلیلیه. ما تارگتمون اینه که این کف رو برای ما بریکش بکنیم که آیا به این شکل محقق میشه یا اینکه در واقع اینجا شروع میکنه به رفتارهای تقریبا رفت و برگشتی در تایم دیلی و بعد اینو بریکش بکنه، یا اینکه حالا بعد به سمت بالا حرکت بکنه. خب طبیعتا اونو میشه فعلا بعدا بهش رسید، اما تارگت اصلی رو ما داریم که میتونه اونجا باشه، ولی خب با بازار پیش میریم. برمیگردم توی ساعتی تا در واقع DXY رو بهتر دوباره داشته باشیم. این که هر چند ماه یه دفعه یک دید بلند مدت از DXY رو براتون شو میکنم، به خاطر اینکه سر و ته مارکت و تارگت مارکت رو از دست ندید، بفهمید داره چه اتفاقی در مارکت میفته. این جای کار که قرار گرفتیم در واقع جایی هستش که ما نیاز داریم این رفتار ریزشی که اینجا هست اینجا کامل بشن. یعنی این میتونه ABC ریزشی باشد، بله میتونه باشه. این میتونه اول اینو کامل بکنه، یعنی یک راید سعودی شما بده و بعد بریزد، بله میتواند. ولی هنوز ما اثری از آثار صعود رو در واقع ازش نمیبینیم. این درجا زدن هایی که در DXY و اینسترومنت ها دارید میبینید، این که تمایل دارن بریزن اما نمیخوان در واقع چیزی رو عوض کنن، میخوان در جایی که دارن میزنن در واقع قدرت جمع کنن برای این کار. فعلا توی کف ساعتی وقتی این کف از دست نرفته، این فلت بسیار عجیب غریبی که در DXY کلیت مارکت رو تقریبا به اعجاب برده، اینجا نباید فرکتلی بشه که هست و هزار تا اتفاق این چنینی. در واقع فعلا این سقف و کف رو ما داریم و دسترسیمون به دیتا فقط این هست. اون چیزی که در ظاهر داره به ما میگه این میتواند یک ABC باشد، منطقی و کلاسیکش اینه، یک ABC باشد که این تاپ رو بگیره، یه دونه ریزش داشته باشیم و بعد از اون دوباره تاپو بگیره، حالا کارش تمام بریزه. این یک رفتار کلاسیک و تقریبا دوست داشتنی از شاخص دلار. که این اتفاق میافتد یا نمیافتد با بازار پیش میریم. این
اینجای مارکت آیا اون شیوه تحلیل رو به ما نشون میده؟ خیر، اینجای مارکت همین ABC ها رو داره به ما نشون میده که مارکت داره میریزه، ولی زاویه ها رو که دارید نگاه میکنید میبینید که یواش یواش مارکت داره انانس میکنه که میتونه به این تقریبا فلت اینجا احترام بذاره. توقعی که ما داریم اینه که این ABC ها بزنه بهتره کنه بره به سمت پایین، خیلی خوب میشه. یا اگر نه اون رشد تقریبا کلاسیک واری که اینجا براتون رسم کردم اون محقق بشه، باش پیش میریم ببینیم چی میشه. اینجا همه ستاپامون نزولیه طبق اون آموزشی که توی تحلیل جامعه شما دیدید، میدونید که فعلا باید نزولی بگیرید، اما دیدگاهتون فعلا میتونه موقت باشه. کی تا کی؟ تا زمانی که این کف و یا این کف از دست برود. ولی تمام ستاپ هایی که داری میده، ببینید حتی این ریزش ها، حتی این سود هایی که داره اینجا بهتون میده، سود هایی نیست که ستاپ سعودی باشه، ستاپ های کارکشن های نزولی هستن در واقع. پس تا زمانی که شما ستاپ سعودی رو نگرفتید، هرچی مارکت بالا بزنه شما باید سلش رو بگیرید فعلا. ولی میبینید که به کف ها داره احترام میذاره، خب احتمالا اینجا قدرت زیادی هست، یا اینکه منتظر زمان هستن که در زمان انتشار خبر اینا رو بریک بکنن یا به سمتی که میخوان حرکت بکنن. پس ستاپ های اینجا فعلا ستاپ های نزولی بسیار موقت هست برای اینجا. شیوه گسترش رو بهتون گفتم، اگر که مارکت این کف رو بریک کرد و اومد قبل از که اینو بریک بکنه راید سعودیشو بهتون داد، یعنی یک ستاپ سعودی توی DXY گرفتی، یعنی این ریخت مارکت و بعد اومد یک ستاپ سعودی گرفت، این ABC اینجا کامل میشه، میتونه مارکت اینو ریپلای کنه و بعد یک بار دیگه صف رو بگیره و بعد با تمام شدن این ریزش کامل میشه. این کلاسیک ترین شکل ممکن هست برای انتشار، همونجوری که خدمتتون عرض کردم. اینکه آیا محقق میشه یا نه، فعلا ستاپ ها نزولی ستاپ سعودی رو نداده که بخواد اون محقق بشه. به یورو سر میزنم. با درک بهتر DXY قطعا یورو رو شاید بتونیم بهتر معامله بکنیم. توی یورو هم عین همون اتفاقاته، یعنی تقریبا این معادله‌ای که اینجا پیچیده شده مشابه DXY هست. ما هنوز نمیدونیم در واقع این راید بعدی ریزششو که طبیعتا داره بهمون نشون میده که یک ریزش دیگه باید مطابق این داشته باشیم، این لگ دوشو داشته باشیم حداقل کامل بکنه. چرا؟ به دلیل این یه تیک گرفتن این پایین. یعنی ریزنمون هم داریم، میدونیم که این یه تیکشو گرفته، این میتونیم تازه لگ دو این باشه و دیگه تمام شده باشه، یا اینکه در واقع این میخواد بیاد این تاپو بگیره. این اتفاقی که داریم اینجا ازش صحبت میکنیم، اگر بخوایم به عنوان یک تقلب برای درک DXY ازش استفاده بکنیم، متوجه میشیم که یورو میتواند دید بهتری از مارکت به ما بده. یعنی چی؟ یعنی که شکی توش نیست که یورو به هر صورت اگر حتی اینجا به هر دلیل این ریزش انجام بشود و این رفتار اینجا کامل بشه، به خاطر این یک بار دیگه با صف رو ببینه و به خاطر این رشدی که یورو داشته تقریبا احتیاج داره به یک کارکشن بزرگتر. یعنی اون چیزی که تقریبا از اینجای مارکت گرفته و این رو یک ستاپ سعودی به ما داده و اگه مارکت به سمت بالا بره میتونه یورو مدتی رو تقریبا توی این قسمت مارکت رفت و آمد داشته باشه، همین رو بسازه، اما برای یک راید سعودی. یعنی توان یورو احتمال داره که تقریبا تمام شده باشد. این میتونه یک ریزنی باشه برای درک بهتر DXY و بعضی موقع DXY شاید درک بهتری برای یورو به ما بده، اما نمیدونیم. فعلا ببینیم که حالا مارکت چه اتفاقی براش میافته. میان تو تایم معاملاتی کوتاه‌تر. حالا که اینا رو دیدیم، در واقع میایم تو تایم معاملاتی کوتاه‌تر. ما توی وسط هفته انانس کردیم برای بچه‌ها توی گروه که یورو یک تغییر تقریبا تحلیلی داد زمانی که این اتفاق افتاد. وقتی که این تاپ رو گرفت و این کف رو گرفت، در واقع دیدگاه تحلیلی ما عوض شد. اینو با یک ABC برای بچه ها انانس کردیم و در واقع این فعلا میشینه جای این پالس اولیه و این یک کارکتی که انجام داده و اینجا شروع موج بی ما هست. اگه صف رو بریک بکنه که خیلی عالی میشه. این فعلا برای کامل کردن این، حالا برای گرفتن این سقف ها میتونه بره، یا اینکه میتونه تو همین فضای کوچیک یه بار دیگه بیاد این کف رو بگیره و بعد بره بالا، چرا که این پالس اولیه اینجاست.
و دیگه با گرفتن این تاپ و این دوتا تاپ موندن ریزش ثانویه‌ش رو بده و این رو برای ما کامل بکنه و بعد یک ستاپ صعودی برای گرفتن این دوتا سقف ما بده. تمام این سناریوها جلوی ما هست. چطور میتونیم معاملش کنیم؟ اینجا فعلا داره به ما انانس میکنه که ما باید تقریبا اسکلپش کنیم. چیزی نیستش که ما فعلا بتونیم یه دید کلی برای بریک کردن این سقف رو داشته باشیم، مگر اینکه کف یا سقف برای ما بریک بشه که بتونیم موج دی شکارش بکنیم برای راید صعودی که اینو بریکش بکنه. تا اونجا پیش بره ببینیم که حداقل با تکلیفش با این فلتی که اینجا داره شکل میده یورو به چه شکل میتونه ادامه بده. در واقع اینجا هم برعکس DXY که ستاپا همه نزولی بود، تقریبا اینجا همیشه ستاپا فعلا صعودیه، یعنی ما اینجا سلر نیستیم، یعنی هرچی مارکت پایین بزنه به هر صورت خریداریم. همه این ستاپای صعودیه. شما اگر همین منطقه رو هم یک بار دیگه ببینید، این بی هم که دارید میبینید در واقع یک ستاپ خرید داره بهمون میده. منطقه‌ای که اومده پایین زده و این ستاپ صعودی هست که برای انتشار این در واقع میتونیم توقع داشته باشیم با شروع هفته مارکت یه پایین بزنه، حداقل اینو کامل بکنه. اگر سقفو بزنه یه سیستم میشه. اگر بعد از بریک کردن این در واقع سیگنال های ریزشی گرفتید، میتونید سریع منتظر یک بای باشید. بعد از گرفتن این کف و نزدیک شدن به این نقاط، میتونن اینا نقاط برگشته مناسبی برای شما باشن، این کف و این کف. کف قدرتمند ما فعلا اینجا حساب میشه، چرا که در واقع این جایی هستش که مارکت رو میتونه برگردونه، نزدیک شدن به این. پس به همین دلیل هست که من این رو بیشتر یک ریگولار میبینم. بخواد انتشار پیدا بکنه میتواند این یک ریگولار برای ما باشد، میتونه سقف رو بریک نکنه برای اینکه بیاد این کف رو بگیره. اگه سقف رو گرفت شانس اکسپند داره، ولی خب چون فاصله این تا این نقطه برگشت زیاده، در واقع من با ریگولار به نظرم بیشتر هپی هم تا اینکه بتونه اکسپندش بکنه. اینجا جای پرمیوم مارکته و گرفتن سقف ذاتا خیلی کار راحتی نیست دیگه. میبینید توان یورو زمان انتشار اخبار هست که میتونه رفتار این چینی داشته باشه، اما به هر صورت سلرها توی مارکت هستن و دارن جلوشو میگیرن. پس برای این هفته معاملاتی ما در واقع در بی تایپ استراکچرمون یک موج C داریم و یک موج D. میتونیم C رو و D رو در هر صورت داشته باشیم. این میتونه ریزشی باشه، این کف رو بگیره، اکسپندش کنه به سمت بالا بره. هر دو کوتاه مدته، چرا که منتظر موج C و بعد در نهایت D خواهیم بود. طلا رو ببینیم. یه خورده طلا وضعیتشو بعد از هفته ها و تقریبا روزهای زیادی یک کمی وضعیت رو داره برای ما مشخص تر میکنه. یعنی به هر صورت یه سقف حداقل برای ما گرفت. نگاه میکنید میبینید که مدت هاست که بین سقف و کف های ساخته شده توسط طلا داریم معامله میکنیم و بی هدف، یعنی بدون هدف های بلند مدت این دست ما رو برای تارگت گذاشتن بلند میبنده. اما خوشبختانه طلا تا الان از این میت به این ور، به خاطر اینکه انانس براتون کردیم هر چقدر از این ور به اون ور مشکل بود تحلیل کردنش، این تیکه تحلیلش خیلی راحته. دقت که بکنید میبینید که اینجا این موج B میتواند، ما با کنترکت معامله نمی کنیم، مشخصا این اتفاق میفته، اما اگه کنترکتی در یک کامپلکس اتفاق بیفته و کامل بشه، شانس اینو خواهد داشت که در واقع بتونه به ما راهنمایی بهتری از مسیر رو بده. این یه کنترکت در واقع، اون چیزی که من دارم اینجا میبینم و این تقریبا امواجش میتونه کامل شده باشه و این میتونه موج دی باشه، این ABC که اینجا پیش بینی میشد براتون صعودی باشه که اینم محقق شد. هم این تاپ رو فعلا گرفت و نزدیک شده به تاپ بعدی. تاپ بعدی میتونه سقف بعدی رو نزنه. اگر هم بزنه توفیری نمیفته. هر آنچه که اینجا اتفاق بیفته، ریزشی که میخواد اینجا اتفاق بیفته، در واقع برای یه تقریبا تحلیل بالاتر هست و این کامپلکس رو اینجا کامل میکنه و دوباره میتونه به سقف حمله بکنه برای کامل شدن این و ریزش بعدی برای گرفتن این و در نهایت به سمت بالا. چند
تقریبا یکی 2-3 ماه قبل اگه یادتون باشه این گسترش رو من اون موقع براتون پیش بینی کردم که اینجا در تایم بالاتر طلا تو این فاصله $200 میتونه خیلی تایم رو سپری کنه و در واقع در قبال این تایم سپری کردن قدرت خودش رو جمع کنه. تحلیل ما این بود که این منطقه رو میتونه برای بریک کردن، تقریبا یک منطقه $200 هست، قدرت جمع کنه تا بتونه تارگت کنه بالا رو برای جواب این. و هر کدوم از این بالاهایی که داره میزنه یه تقریبا فلت قبل خودش رو از این به قبلش رو داره کامل میکنه و وقتی که جواب این رو بده در واقع مارکت میتواند یک دید بلند مدتی روش داشته باشیم که بتونیم یه مقداری بیشتر بگیریم. تارگتمون فعلا $3800 هست، یعنی اون چیزی که از تقریبا 2500 شروع کردیم و تارگت رو آوردیم بالا و مارکت به ما نشون داد که همینجوری هدف تارگت بالاتر هست. فعلا تارگت اون 3800. درسته 3800 خیلی متناسب با این ایمپالس اولیه نیست، اما فعلا تارگت 3800. ببینیم که بعد از در هر صورت این بریک کردن این منطقه تا کجا گسترش به سمت بالا انجام میشه. اگر که خب پتانسیل هایی که با رفتار معاملاتی تو قیمت های بالاتر انجام میشه، ممکنه برای تارگت 4200 رو هم یواش یواش بذاریم توی مناطقی که ممکنه طلا ببینه. اما من فعلا تارگتم 3800 هست، جایی که بتونه تیپی کنه و بعد بتونه یک کارکت خوب طلا بهمون بده، حدود $1500 میتونه تا 4200 هم بره و بعد این اتفاق بیفته. هر چقدر که بزرگتر این رفتار ادامه پیدا بکنه، میزان کارکت هم بیشتر میشه، حتی تا $1700 هم میتونه کارکت طلا رو داشته باشیم. پس برای معامله این هفته طلا اون چیزی که برامون خیلی مهم هست اینه که یواش یواش داره سقف‌های رو برای ما طلا رد میکنه و این فعلا تایید این ABC دیگه تایید شد و با گرفتن این سقفی هم که اینجا مارکت گرفت، هرچند که این قابل تشخیص بود از این اسپایک و این کانالی که اینجا تشکیل شده بود که میتونه بره بالا، اما اتفاقی که تو طلا افتاده این که این گپه. من کجا میدونم ممکنه که فقط اینو بگیره و این بگیره؟ اون دید من داره من میگه یه گپ اینجا اتفاق داره میفته، یعنی اینکه مگنت کرده مارکت به تقریبا گرفتن این و به نظرم بعد از این میتونه پاسخ اینجای مارکت رو هم به زودی بده. یعنی اگر اتفاقی نیفته که بخواد مگنت کنه به تقریبا عدد بالاتر یا بخواد این کش بیاد، خصوصیت این رشدی که اینجا هست خصوصیت مگنت و پایان یک رونده، چون ABC کامل شده، این تاپو هم گرفته، اینو هنوز نگرفته، البته داره با این دست و پنجه نرم میکنه، میتونه اینجا یک موج سی به ما بده برای این پاسخ و بعد از اون ما میتونیم بعد از گرفته شدن این کف ها توی این مناطق اولش مثلا 3275 یا حتی پایین تر گرفتن این کف، اگر ستاپ صعودی داشتیم برای بریک کردن اون نقطه چین سبزه که در تایم بالاتر تحلیل داشتیم باش همراه بشیم. پس به نظر میاد که این بریک کردنه به خاطر ای گپی که داره اتفاق میفته و این پایان ABC که اینجا هست میتونه تقریبا پایان این داستان باشه و به نظرم به جاهای زیادی نمی انجامد و طلا ریزشی میشه. برای کارکت های اینجای داستان اون ریزش اصلیش البته در کار نیست فعلا. S&P رو ببینم که در S&P چه اتفاقی میفته. S&P هم طبق تحلیل خیلی ژوستیک و کلاسیک عمل کرد و برگشتش رو انجام داد. اینو همونطور که قبلا هم توضیح دادیم تقریبا این فلت اینجا کامل شده است با گرفتن این تاپ. قبل از این تاپ رو بگیره مجبور شد که در واقع بیاد یک کارکت ما بده و اینجا یک کامپلکس داره تشکیل میده. این کامپلکسی داره تشکیل میده، این ریزشه تقریبا برای این ریزش هست. درسته تاپو گرفته اما اینجا یک موج دوباره کم داره برای اینکه این فلت کامل بشه، این فلت کامل شه. نیاز بر این که هست که این موج دی که از اینجا صدور پیدا کرده برای این فلت اینجا کامل بشه. گرفتن این سقف کفایت نمیکنه. پس اگر اینجوری زوم کنم بخوام
ببینمش میبینم که در موج D که اتفاق افتاده، موج A کامپلکس B اینجا تقریبا کامل هست که این با یک ABC اومده بالا و این ریزش ها میتونه ادامه دار باشه حتی تا گرفتن این زیر. یعنی این زیر به نظر میرسه که میتونه یک بار دیگه شکار بشه. دلیلش رو بهتون میگم. دلیلش نقدینگی هستش که اینجا هنوز ممکنه تصفیه نشده باشه و این اتفاقا میتونه یک اکسپند بلند باشه. چرا میگم نقدینگی اینجا ممکنه تصفیه نشده باشه؟ راجع به داستان پارک پول ها هست که توی آنالیز تقریبا عزیزانی که توی لایو شرکت کردن ما هم صحبت کردیم. پارک پول های اینجا انجام شد و در واقع علت برگشت مارکت به اینجا برای تصفیه اون پارک پول اینجا بود و دوباره مارکت رفت بالا. این ریزش اگه بخواد انجام بشه ممکنه سر بزنه اینو تصفیه بکنه که زیر اینو نمیگیره و بعد از اون ستاپ صعودی رو بهتون بده. این یک اکسپند خیلی کش اومده خواهد شد که این حجم های این قسمت که در ضرر هستند تصفیه بشه، مارکت راحت میتونه راید صعودیشو برای ما بگیره. پس اون چیزی که ما در S&P داریم معامله میکنیم فعلا موج C هست تا تمام بشود و بعد از اون بتونه راید صعودیشو بر ما بگیره. سر می‌زنم به نفت. توی نفت خیلی حرکت‌های ریزی داریم، خسته کننده و بسیار کند. نشان از این هستش که اگه نفت میخواست بریزه پرسرعت ریخته بود. اینجوری میریزه نفت. در واقع همینجوری داره ریز ریز حرکت میکنه. این حرکت در واقع نماد اینه که میتواند برگشتی باشه یا بک تو بریک ایون باشه، بریزه از اینجا، یا اینکه در واقع بیاد اینجا مومنتوم بگیره و به سمت بالا حرکت بکنه بعدش بریزه. در هر صورت ریختن رو ما بهش نیاز داریم، اما این فلت رو همونجوری که هفته‌های گذشتم گفتم هنوز کامل نشده. این موج سی این فلت هست، نیاز هست که یک بار دیگه این تاپ گرفته بشه و ستاپ های صعودی به زورم که شده داره فعلا تشکیل میشه. ریز میشم توی جزئیات نفت ببینم که اون روند نزولی که ما در ساعتی نفت داشتیم بسیار هم خیلی کند و کم حاشیه ریز عمل میکرد، با این گپی که اینجا مارکت داد و این ABC اینجا بریک شد، اینجا فعلا میتونه برای این یک ناحیه فرکتل انتخاب درست کنه و بعد بریزه. میتونه این فلت رو که خیلی هم کلاسیک داره اتفاق میفته به سمت بالا مومنتوم بگیره و به سمت بالا حرکت بکنه. چیزی که مهمه اینه که توی ساعتی نشون داده که میتونه توی منطقه $65 معامله بشه و برای این فلت مجبوره که یک بار دیگه این تاپ رو بگیره. پس در نفت هم برای کوتاه مدت قبل از اینکه اگه بخواد مومنتوم بگیره یا هر چیزی، ما اولین نیازمون اینه که این فلت رو برای ما کامل بکنه و حالا به هر دلیلی بیاد تقریبا این تاپ رو برای ما بگیره و حالا تکلیف مشخص کنه که اینو ABC نزولی میخواد بزنه یا اینکه میخواد اینجا یواشاش مومنتوم بگیره به سمت بالا حرکت بکنه. از رفتار کندل هایی که در نفت میبینیم که در نزولی خیلی پرقدرت نیستن، نشان میده که نفت هر آنچه که میخواسته رو احتمالاً ریخته. تارگت اینه که خریدار داره برای مصرف جمع میکنه و هنوز میتواند تارگت سقف رو داشته باشد. پس ما میتونیم با این ستاپ از اینجای مارکت، توی هفته گذشته ستاپ هامون نزولی موقت بود، از اینجای مارکت میتونیم توی ستاپ های صعودی شرکت بکنیم. ستاپ های صعودی که میتونه شانس ما رو بعضی موقع برای با یک آسانسور به سمت این بالا هدایت بکنه. به صرفه تره. اگرم که تقریبا بخواد حرکت بکنه این تاپ رو بگیره و بعد بخواد بریزه، اینجا ارزاق میکنید و پول استاپتون رو در میارید که اگه استاپ بشه در واقع فری شده باشید و چیزی نمونید. حالا با هر ریزشی در واقع ما مجبوریم فعلا ستاپ های صعودی بگیریم تا زمانی که این کف از دست نرفته باشه. بعد از نفت سر میزنم به بازار داخلی. بورس چیزی برای گفتن نداره. شاخص کل یا به تقریبا دوستان و عزیزانی که در بورس شرکت میکنن و بازار کارشون هست شاخص خل،
در واقع این ریزشه که داره انجام میده، من توقع دارم که یک کمی وضعیت بهتر بشه، یک کارکتر این شکلی ازش ببینم، اما به معنی برگشت مارکت نیست، چرا که ریزش مارکت رو مجددا خواهیم داشت. انانسی که این داره برای من میکنه اینه، میگه که در واقع میتونه مارکت یک بالایی داشته باشه و دوباره تا محدوده هولش 2600، این اون محدوده 650 میتونه داشته باشه و بعد دوباره ریزش. اما فعلا که امروز هم منفی بوده، با حالا تابلو نگاه کردن شاید بتونیم روند رو بهتر تشخیص بدیم. جای ورود نیست برای تقریبا سهام ها، عجلم نکنید، چون به هر صورت اگر هم اینجا بالا بزند باز هم نزولیه، چیزی به اسم صعودی فعلا در کار نیست. اگر بالا این استیبل کرد شاخص بورس، اون موقع شاید بشه راجبش نظر بهتری داد، ولی فعلا که میتونید با اختیار خریدها کارتون رو ادامه بدید، یعنی توی راید منفی مارکت باش ادامه پیدا بکنید. سر میزنم به دلار. زیبایی در جامعه اینه که شما خیلی راهکارهای تقریبا قشنگی رو جلو شما میذاره. اینجا بود که عرض کردم که داره قدرت رو جمع میکنه، به سمت بالا حرکت میکنه، میتونه یه تاپ بزنه. هرچند که ما اینجا دیدگاه ABC نزولی داشتیم. بله، دیدگاه ABC نزولی داریم تا زمانی که به اون ستاپ رو بده، اما با وجودی که اینجا داره ستاپ صعودی میده، دیدن اتفاقات مارکت برای ما اینه که مشخصاً دایرکشن درست ما نشون میده. این تا کجا میخواد بره، حداقل تارگتش سقفه، یعنی 110 تا 112 است. حالا میتونه اینجا یک نوسان بگیره، بعد از این باید دید که مارکت استیبل میکند این بالا برای که ادامه بخواد بدهد، یا قصدش اینه که این فلت بزرگ رو برای ما تمام کند و مارکت بعد اون دوباره به کارکشن فرو بره. تا کجا کارکشن نمیدونیم، باش پیش میریم تا ببینیم چه اتفاقی میفته. اما در واقع این قسمت به ما داشت انانس میکرد که مارکت میتونه یه پامپ صعودی داشته باشه برای تارگت سقف، مومنتوم گرفت و داره به سمت سقف میره. زیاد نگرانش نیستم در واقع، به خاطر که این موج دی هست و میدونم پشت موج دی نه توان این حرکت هست و نه در واقع این حرکت میتواند خیلی حرکت پرحاشیه‌ای باشه. در از دید تقریبا اقتصادی، چون تقریبا توی مرداد ماه هستیم و من میدونم که خب میزان تورم حالا 38%، 50%، واقعا که 150%، 2000% ما تورم داریم، اون که شکی توش نیست. تورم اعلامی بانک مرکزی معمولا باید به عدد دلار اضافه بشود، اینو شکی توش نیست. هر کسی که هم تحلیلگر هست هم عضو بازار هست میدونه که چه اتفاقی داره میفته و نباید با قیمت‌های تعادلی وقتی که به پایان سال نزدیک میشیم معاملش کنیم. اما توی چارت اینه که فعلا باید سقف رو بگیره و بعد از اون ما راجبش صحبت میکنیم. چیزی آثاری از این که فعلا اون میزان تورم بخواد توی دلار بشینه رو من روی چارت نمیبینم. فعلا به نیمه دوم نزدیک بشیم ببینیم چه اتفاقاتی در نیمه دوم میفته. تارگت فعلا سقف مارکت هست که از قبل هم اناونس شده بود. توی طلا هم عرض کردیم چون زودتر از دلار سقف رو بریک کرد، اینجا طلا رو براتون اناونس کردیم که زودتر میتونه این سقف رو بریک بکنه، که این بریک هم کرد، چرا که بازار جهانی آپ بود، دلار داخلی هم تقریبا به سمت بالا بود، خب قدرت بهتری هم داشت. با گرفتن این سقف، اون کاری که دلار و طلا باید انجام میدادن، حداقل طلا در دیدگاه تایم بالاتر تمام شده است و از این دیدگاه این فلت بزرگی که ما اینجا منتظرش بودیم تقریبا توی طلا به پایان رسیده. باید منتظر در واقع ریزش هایی باشیم که توی طلا احتمالاً مد نظر هست و ببینیم تا کجا پیش میره. سر میزنم به تابلو معاملاتی ببینم که در روند معاملاتی امروز چه اتفاقاتی افتاده. معمولا یک شنبه ها همیشه انانس میکنیم که یک شنبه ها روز گوجه فرنگی بازار، روز قرمزه. ولی جالبه هفتهایی که روند بچه ها برمیگرده، یعنی میخوان روند رو برگردونن، یک شنبه ها رو سبز میکنن، علیرغم که همه یک شنبه ها در طول 52 هفته بالای 45 هفته یک شنبه ها قرمز همیشه. اما جالبه روزهایی که میخوان روند رو برگردونن یک شنبهشو سبز میکنن. روند البته که بر نمیگرده. توی توضیحاتی که توی
تقریبا شاخص داشتیم گفتیم که شاخص اگه بالا هم بزنه یک بار دیگه باید پایینو بزنه. به نظر میسه اگر این اتفاق بخواد بیفته میتونه توی منطقه ها بیفته. تابلو چی میگه؟ تابلو میگه که خب کامپرس فروش توی مارکت بسیار بالاست، یعنی در واقع همه فروشندن، خبری از خریدار در واقع نداریم و مارکت تقریبا قفله برای فروشنده ها. اما سرانه خرید و فروش که دارن نگاه میکنم یک اتفاقاتی در مارکت داره میفته. یعنی چی؟ یعنی اسمارت مانی بعضی از سهم ها، نه همه سهم ها، ببینیم که توی اینا ورود کردن. اسمارت مانی اینجا ورود کرده که ببینیم سرانه خرید از سرانه فروش بعد از ساعت 11:30 تقریبا بیشتر شده. یعنی تا ساعت 11 و 45 دقیقه بازار یه تیکه فروش بوده، اما اومدن سعی کردن که بازار رو مثبت کردن. اینو توی اون قسمت بالا بعضی از سهم‌ها رو که داشتیم نگاه می‌کردیم به چشم می‌دیدیم که تا حدودی این اتفاق افتاده. حالا برمیگردم تحلیل رفتار حقوقی رو داشته باشم، ببینم که در قالب کد به کد از کدای شخصی یا اسمارت مانی خریده یا اینکه حقوقی این کارو کرده. ببینید فروشندگی حقوقی هولوش 24% بوده، یعنی شیر عرضه رو باز نکرده، تا حتی 27 تا 32 هم که بوده تنگترش هم کرده. خرید هم در واقع خودش نکرده، اما اینجا 73% حقوقی خرید کرده، حقیقی ها خرید کردن. اما حقوقی ها میتونن تو اینجا کد حقیقی داشته باشن خرید کنن. در واقع به نظر میرسه که باید افراد مطلع این کار بکنن، عامه مردم این کار رو نمی کنن در واقع. و این داره به من میگه که میتواند فردا اتفاقاتی در تابلو بیفته، اما برگشت روند واقعا نیست. خروج پول رو من میتونم توی مارکت راحت ببینم، در واقع صفهای مثبت به فروش و صف خرید به منفی. اما یک اتفاقاتی اینجا آخر تایم معاملاتی افتاده که نشون میده که یک پولای هوشمندی وارد مارکت شده. ورود پول در 112 تا نماد و 386 تا خروج پول رو برای من ثبت کردن توی مارکت. سر میزنم به تقریبا دسته های معاملاتی. توی درآمدهای ثابت ورود پول حقیقی که نداشتیم هیچ، خروج هم داشتیم. صندوقای طلا و سکه اینجا ورود پول داشتیم، باید بررسی بکنیم ببینیم اسمارت مانی بوده یا عامه مردم بوده، که به نظر میرسه این روزها عامه مردم تحلیلشون از مارکت خیلی خیلی پایینتر هست و بیشتر احساسی قدم برمیدارن، میتواند عامه مردم باشد. صندوقای سهامی هم اندکی جذب پول داشته و اون جذب پول اصلی که اتفاق افتاده فراسندوق ها هستن و اگر اشتباه نکنم خودرو و ساخت قطعات خودرو جذب پول داشتن امروز. اینا مد نظر ماست که ببینیم که خب حالا داستان به چه شکل پیش میره و این تحرکات به چه شکل تقریبا خودشو برای ما داره نشون میده. سر میزنم به آمار کلی مارکت، میبینم که ارزش معاملات همونه، تقریبا 5300 همت است، یعنی 2000 و حدودا 650 همت در ساید خرید و در ساید فروش با هم رقابت کردن. میزان خرید درشت حقیقی شده 2000 همت، ولی میزان فروش شده 1300 تا. اینجا نشون میده که یه ورود پول انجام شده، یعنی اون چیزی که من خدمتتون عرض کردم، اون کارکتر میتونه شکل بگیره. اون یک شنبه گوجه فرنگی میشه یک شنبه خیار سبز و گوجه سبز بشه. خب چطور میتونم پیداش کنم؟ اینجوری که سرانه خرید نگاه میکنم که سرانه خرید اینجا اسمارت مانی خیلی بالاتر از فروشش نیست. پس میگم با زور عامه مردم و اندکی اسمارت مانی شاید خریدها اتفاق افتاده. پس اینجا برای من دیگه قابل اطمینان نیست، یعنی ورود اسمارت مانی رو اینجا نمیرم. اما تو صندوق های درآمد ثابت چیز جالب تری دارم میبینم. تو صندوق های درآمد ثابت با اینکه جذب پول داشته، میزان خرید الان هولوش 3400 تاست، میزان فروش حقیقی هولوش 4250 تاست. اما میبینم سرانه خرید از سرانه فروش کمتر. پارک پول ها خارج شدن، یعنی اینکه صندوق های من اینجا تقریبا درآمد ثابت ها خارج شدن. ولی اختلافی که دارم میبینم که
اینا اومده تقریبا اندکی توی این نشسته، یعنی توی بازار طلا تقریبا، تو بازار دلار تقریبا به نظرم نرفت. یعنی پارک پول هایی که توی منطقه بوده جا مونده از رشد دلار، اومده این اختلاف قیمتی رو اینجا برای من ایجاد کرده. حالا صندوق کالایی رو میبینم که میزان خریدش 1700 تا بوده، جالب توجه میزان فروش 3369. یعنی از اینجا اسمارت مانی رو من دارم راحت میبینم که از صندوق های طلا خودش کشته بیرون، به خاطر که حقوقش زیاد شده. سرانه خرید 389 به سرانه فروش، این اختلاف زیاد نیست، اما این اختلاف برای من زیاده. نشون میده که صندوق کالایی تقریبا به علت کمبود حباب، یعنی حبابش افزایش پیدا کرده، درخواست پایین داره و این صندوق کالایی خروج پول رو ثبت کردن در واقع. پس به نظرم میرسه با این جنبندی ها میتواند شاخص، همونطوری که براتون توضیح دادم، یک کارکت دیگه برای من تولید کنه، اما کارکت نزولی هست. یعنی بعد از اون دوباره مارکت رد میشه و میره پایین. چرا که اگه این واقعا به همین آسونی اینجا از دست بره، مارکت خیلی سخته بتونه جمع کنه پایین. این کارکت ها پول های عامه مردم هست. با این استدلالی که از این تابلو براتون داشتم اینه که پول های عامه مردم رو گرفتار میکنن در سهام تا اینا از چرخه دلالی خارج شن و مردم وقتی وارد میشن اینجا پولشون گرفتار میشه، قیمت میره پایین و نمیتونن بفروشن، در ضرر دوست ندارن بفروشن، پول بلاکه شده مردم در اینجا از بازارهای دلالی خارج میشه. یعنی از این به بعد در واقع باید حساب کنیم که هر چقدر دلار بالا میره، ترپ های بازارساز داخلی برای گرفتار کردن پول های سرگردان ملت در صندوق های کالایی، در جاهایی که تقریبا اگر با زیان مارکت روبرو بشه مردم کمتر میفروشن، این ترپ ها بیشتر میشه. پس اینجا کار دیگه برمیگرده به کارو کسایی معمولا میتونن در بیارن که با این بازار آشنا باشن. یعنی رفتار انسان هایی که دور هستن از رفتار درست مارکت، احساسی دارن معامله میکنن، گرفتار میشن. معامله‌گران تقریبا فصل رقابتشون یواش یواش نزدیک میشه. همونطور که قبلا بهتون توضیح دادم، تا زمانی که ریسکای سیستماتیک توی مارکت هست، ما اجازه ورود به مارکت نداریم. ما همیشه با صبر، ما همیشه با تحلیل، ما همیشه با دقت ضامن سرمایه‌مون هستیم که بتونه رشد بکنه. چقدر لذت بخش زمانی شما از مارکت انانس پیدا کردید که خارج شید، که در واقع اینجا آب شدن سرمایه‌تون رو ندیدید. دارید نگاه میکنید مارکتی که داره میاد پایین، پولی که تو جیبتونه و قدرت خرید شما رو داره افزایش میده. این یعنی معامله گری. این یعنی که میدونید کی وارد معامله بشید، کی میتونید از مارکت خارج بشید، کی باید صبر کنید و کی باید با اون پولی که به دست آوردید بتونید قدرت بیشتری برای خرید داشته باشید. چیزی اگر از تحریر اهرم من بخوام داشته باشم، نه اون سهم اهرم که تقریبا داو جونز سهام های داخلی ما، چون اهرم هم 30 تا شرکت برتر داخلی هست نماد اهرم، داو جونز هم که خب 30 تا شرکت هم قیمت هست در شاخص آمریکا. منظورم که وقتی شما پول پرقدرت رو اینجا به دست آوردید، میتونید اینو با اون پول سهام بیشتری و تعداد بیشتری رو در جای مناسب خرید بکنید و با قدرت بیشتر و سود بیشتر و تعداد سهم بیشتر سود بیشتری رو هم ببرید. اکثر مردم تقریبا اینجا آب شدن تو این راید فقط صبر کردن، صفای خرید، صفای فروش رو تحمل کردن که نمیتونستن بفروشن، اندک اینجا فروختن و در واقع دوباره مارکت ریخت. و قطعا کسایی که اینجای مارکت از دست رفته تلاش میکنن که اینجاهای مارکت هی ورود بزنن و این مارکت حتما اینا رو جذب خواهد کرد، اما از روی اونا هم عبور خواهد کرد. مارکت میرسه به جایی که شما به راحتی میتونید مناسب، بدون ریسک سیستماتیک، در جای خوب خریدتون رو انجام بدید و بتونید رشدهای خوبی ازش بگیرید. چرا که این ریزش برای من بسیار بسیار خوشاینده. شاد و پرسود باشید انشالله. تا هفته آینده که در خدمتتون هستیم با تحلیلای هفته آینده خودش و امیدوارم که با صبوری و تحمل معاملات
زیبایی رو داشته باشید و از خودتون راضی باشید برای ورودها و خروجهایی که داشتید. شاد و پرسود باشید تا هفته آینده.